سلام، حالتون چطوره؟ امروز میخوایم با هم قیمه رشتی فوق‌العاده خوشمزه درست کنیم که با گوشت چرخ کرده درست میشه و خیلی سریع هم آماده میشه. قبلش من برنج رو آماده میکنم. آب برنج رو گذاشتم جوش اومده، بهش برنج رو اضافه کردم. وقتی کاملا ری کرد برنج رو آبکش میکنم. خب در اینجا برنج رو آبکش کردم، داخل قابلمه ریختم. روی سطحش چند تا سوراخ ایجاد میکنم. ببینید برنجی که من استفاده کردم برنج هندی هستش. پس یه تکه چوب دارچین و چند تا دونه قنچه گل هم روی سطحش میندازم برای عطر بهترش. میذارم دم بکشه. حالا گوشت چرخ کرده رو با نمک، فلفل، زردچوبه و پیاز رنده شده آب گرفته شده ورز دادم. ازش کوفته ریزه درست کردم و داخل روغن میریزم که سرخ بشن. دوستان شما میتونید از گوشت چرخ کرده خالی استفاده کنید، اما گوشت چرخ کرده که من استفاده کردم ترکیب دل مرغ، یک کوچولو دنبه و یک کوچولو سینه مرغ هستش که با هم چرخ کردم و برای پخت این غذا دارم ازش استفاده میکنم. یعنی به هیچ ترتیبی گوشت گوسفندی یا گوساله داخلش نیست. در واقع ترکیب اصلیش دل مرغ هستش. بعد از اینکه کاملا سرخ شدن از روغن خارج میکنم. خب یه دونه پیاز بزرگ رو توی همون روغن گذاشتم سرخ بشه. به این ترتیب یک مقدار که پیاز سبک شد و تغییر رنگ پیدا کرد بهش یک کوچولو پوره سیر اضافه میکنم و باهاش تفت میدم. همونطور که میدونید من پوره سیر رو داخل خیلی از غذاها میریزم، مخصوصا غذاهایی که با گوشت چرخ کرده یا خورشتی درست بشه. کلا پوره سیر اون طعم زخم گوشت رو میگیره. حالا بهش زردچوبه رو اضافه میکنم و با پیاز تفت میدم. در اینجا لپه‌ای رو که از قبل خیس دادیم چند ساعت رو بهش اضافه میکنیم. لپه رو یک کوچولو با پیاز تفت میدیم. دقت کنید لپه رو زیاد تفت ندید که نپز میشه. 2-3 دقیقه که لپه رو با پیاز تفت دادم بهش پوره گوجه فرنگی رو اضافه میکنم. این دیگه دل بخواه هسته. شما میتونید فقط از رب گوجه فرنگی استفاده کنید، ولی پوره گوجه فرنگی طعم بهتری به خورشت میده. پوره گوجه فرنگی رو با لپه تفت میدم که آبش کاملا کشیده بشه و داخل روغن یک کوچولو سرخ بشه. بعد از اینکه یک کوچولو آبش کشیده شد رو به گوجه فرنگی رو بهش اضافه میکنم. حالا همه رو با هم تفت میدیم روی حرارت خیلی ملایم. میذاریم بمونه که طعم‌ها با هم معاشرت کنن و مزه ها به خورده هم برن. کاملا که با هم تفت خوردن، حالا ادویه ها رو بهش اضافه میکنیم. شامل نمک، فلفل قرمز، فلفل سیاه، یک کوچولو زردچوبه و پودر دارچین هستش. کاملا با هم مخلوط میکنیم که مزه ها به خورده هم بره. حالا کوفته ریزه هایی رو که سرخ کردیم رو بهش اضافه میکنیم. داخلش آب جوش میریزیم و میذاریم حدود نیم ساعت الی 1 ساعت بپزه. بستگی به لپتون داره. اکثرا لپه ها زود پز هستن. دقت کنید همیشه آبی که به خورشت اضافه میکنید حتما آب جوشیده باشه که باعث بشه که حبوباتتون زودتر بپزه. در ظرف رو میبندم، میذارم روی حرارت ملایم حدود نیم ساعت الی 1 ساعت بپزه. زمان پخت بستگی به لپه شما داره. خب دوستان در اینجا خورشت ما تقریبا آماده شده. قشنگ به قوام اومده، به روغن افتاده.
به این صورت. دوستان یه نکته آشپزی، اگر لپتون نپز بود میتونید در حین پخت بهش یه کوچولو بیکینگ پود یا جوش شیرین اضافه کنید. اون بیکینگ پود یا جوش شیرین باعث میشه که لپتون زودتر بپزه. خب در پایان بهش یک مقدار آب نارنج اضافه میکنم. شما اگه نداشتید میتونید از آب قوره استفاده کنید. درش رو میبندم، میذارم 10 دقیقه دیگه بپزه. در اینجا غذای ما آماده شده. امیدوارم شما هم درست کنید، از خوردنش لذت ببرید. دوستان تفاوت این قیمه با قیمه های دیگه این هستش که با گوشت چرخ کرده درست میشه. از پوره گوجه داخلش استفاده میکنن. اگه پوره گوجه داخلش نریزن یه دونه گوجه فرنگی رو 2 نیم میکنن، سرخ میکنن، روش قرار میدن. فوق‌العاده غذای خوشمزه، خیلی سریع آماده میشه و واقعا مهمون پسنده. میتونید خودتون درست کنید و از خوردنش هم لذت ببرید. خوشحال میشم نظراتتون رو داخل دیسکریپشن برای من بنویسید و ممنون که تا اینجا همراه من بودید. امیدوارم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. خوشحال میشم کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله بالا رو هم فعال کنید تا ویدیوهای جدید که ساخته میشه بهتون زودتر نمایش داده بشه. خدا نگهدارتون.